نمیدانم پس از مرگم چه خواهد شد. نمیخواهم بدانم کوزگر از خاک اندامم چه خواهد ساخت. ولی بسیار مشتاقم کز خاک گلویم سوتکی سازد. گلویم سوتکی باشد به دست کودکی گستاخ و بازیگوش، و او یک ریز پی در پی دم گرم خودش را بر گلویم سخت بفشارد و خواب خفتگان خفته را آشفته تر سازد. بدین سان بشکند در من سکوت مرگبارم را.